بازیگران فریبکار مدعی رعایت حقوق بشر بدانند در این مسکه انتخاباتی شرکت نخواهیم کرد. قبل از هر چیز به عنوان یکی از مدافعین حقوق کودک و از اعضای جمعیت دفاع از کودکان و کار خیابان، استفاده ابزاری از کودکان و کار خیابان به تصویر کشیدن رنجشان در فیلم های تبلیغاتی کاندیدها رفتاری بیشرمانه و غیر انسانی است. ما به عنوان فعالان حقوق کودک به شدت این عمل بیشرمانه را شدیداً محکوم میکنیم. این روزا کاندیدها به یاد مردم و مصائب زندگی مردم افتادند، اما گویا فراموش کرده اند آواری که این روزها بر ما وارد می شود حاصل 38 سال حکومت آنها است و ما تا نمایش بعدی فراموش می شویم. اگر روحانی و یا اصولگرایان به حقوق ما کارگران، معلمان، زنان باور داشتند، عبدی و آتنا و ارژنگ داودی ها و دیگر همراهانشان در وضعیت کنونی قرار نداشتند. من به خاطر فعالیت های صنفی و بشری جوانیم در حبس و زندان نبودم. مادامی که سایه ظلم و تبعیض و نابرابری بر سر معلم، کارگر و زنان سایه انداخته است، شعار آزادی بیان، برابری، رفاه حیله ای برای فریب افکار است. حکومتی که بر پایه جعل و دروغ و اختلاس و اعدام، زندان و شلاق و ضد کارگری و معلم و ضد زن و ضد کودک بنیان شده است. کودکان هر روز قربانی سیاست های ضد بشری، اختلاسگران و غارتگران می شوند. حکومتی که با حقوق اولیه پایه‌ای مخالف از حقوق شهروندی را به جرم امنیتی تبدیل کرده است. در این انتخابات من به احترام خونهای ریخته شده همه هموطنانم، شاهرخ زمانی ها و به احترام احتساب غذای آتنا و عبدی ها و هزار و یک دلیل دیگر، به حرمت ارزش های از دست رفته همه انسان ها رأی نمی دهم.